ما در هفته گذشته اگر یادتون باشه در مورد بقیت الله صحبت کردیم و اینکه این رو دلیلی میارن برای اثبات امام زمان بقیت الله خیر لکم و گفتیم که این بقیت الله اشاره به کمفروشی قوم شعیب علیه السلام بوده که وقتی که داد و ستد میکردند خیانت میکردند در پیمان در ترازو. اون تا که کلیپ جالبی داریم که ببینید که اینا به هر خس و خاشاکی دست میزنن برای اثبات امامت خودشون. دوستان عزیز این کلیپ رو با صدا و تصویرش پخش بکنن. و در اول کتاب کمال الدین حضرت ولیعصر ارواحنا فدا، حالا یا در بیداری یا در خواب، به مرحوم شیخ مفید میگه بحث غیبت من رو در این کتاب بنویس و مقایسه کن با غیبتی که انبیا داشتند و فلسفه غیبتی که انبیا داشتند، این رو برنامهش رو تطبیق کن با غیبت من. قضیه حضرت یونس از جمعیت میره، حتی میره مدتها در شکم ماهی اونجا مخفی میشه. خب بس با فلسفه رسالت منافات داره. و ده ها قضایای دیگر که یونس از جمعیت میره، حتی میره مدتها در شکم ماهی اونجا مخفی میشه. خب بس با فلسفه رسالت منافات داره. و ده ها قضایای دیگر که من دیگه بیش از این نمیخوام توضیح بدم. بله میگن در خانه کس هست، یک حرف بس است. این جالبه که یونس علیه السلام میره در شکم ماهی مخفی میشه. یعنی سبحان الله، من تعجب میکنم از حماقت، از جهالت، از بیخبری از قرآن، از تحریف، از تدلیس، از خیانت. چرا باید انسان برای اثبات یک موهوم خیالی آیات قرآن رو تحریف بکنه، اشتباه تعبیر مردم بده؟ این داستان حضرت یونس علیه السلام در سوره صافات از آیات 139 140 141 142 این تا 143 144 کلا ذکر این داستان است. دوستان عزیز اگر اینو نشون بدن. داستان از این قرار است که حضرت یونس علیه السلام سوار کشتی میشن و وقتی که کشتی حرکت میکنه و پر از مسافر است، در اینجا دچار موج میشه کشتی و اهل کشتی قرعه میکشن و پس قرعه به نام ایشون میفته، قرعه کشی میشه. وقتی ایشون رو میگیرن و به دریا میندازن، شما ببینید که این موضوع از چه قرار است و این آخون چگونه میاد اینجا تحریف میکنه. فالتقمه الحوت و هو ملیم. این یونس علیه السلام رو در اینجا چیکار میکنه؟ یک حوتی، یک ماهی بزرگی ایشون رو میبلعه. این آیه 142. بعد الله سبحانه و تعالی میگه که فلولا انه کان من المسبحین، اگر ایشون از تسبیح گویان نبود، للبث فی بطنه الی یوم یبعثون، ایشون رو ما نگه می داشتیم در شکم ماهی تا روزی که مردم در قیامت برانگیخته می شدن. قضیه مخفی شدنی در اینجا در کار نبوده که یونس علیه السلام بره و در شکم ماهی مخفی بشه. این دروغی است که اینجا ایشون میبنده به یونس علیه السلام و به قرآن کریم و به الله سبحانه و تعالی تا این امام زمان خیالی رو بخواد ثابت بکنه.
آه